عمو نگران نباش. آرمان پسر مسئولیت پذیریه. بله مسئولیت پذیره، اما چرا جواب تلفن رو نمیده؟ اون شرایط گلی و حال و روزشو خیلی خوب میدونه. کجا این دختر رو برده؟ مهم نیست بابا، برم چایی درست کنم. میخوای؟ آخه الان وقت چاییه دختر؟ نمیبینی ما چقدر نگرانیم؟ میخوای چایی بدی؟ چرا عصبانیت تو سر این بچه خالی میکنی ها؟ چرا عصبانی نشم؟ عصبانی میشم چون 2 دخترت نتونستن از گلی مراقبت کنن، با اینکه ازشون خواسته بودم و تاکید کرده این بودم. حرفو نزنیم بابا، ما که همیشه مراقبشیم. وقتی آرمان اومد دستشو گرفت و اونو برد بیرون چی کار میتونستیم کنیم؟ تا بخوایم چیزی بگیم آرمان با عصبانیت دست گلیو کشید و رفت. موین ببخشیده ولی پسر خالت خیلی دیوونه است. نه اصلا هم اینجوری نیست. آرمان پسر خیلی خوبیه. حتما خود گلی بهش اصرار کرده. باز مزخرف گفتی دختر؟ اون توی شرایطی که از کسی بخواد ببرنش بیرون؟